آموزش الگوی دامن تمام کلوش. سلام. دامن تمام کلوش یک دایره کامل در لباسهای سنتی. وقتی میشینن زمین یک دایره کامل ایجاد میشه. عرض پارچه برای دامن تمام کلوش بلند باید 3 متر باشه. برای پارچه با عرض 1.5 با دور کمر 85 قد دامن 60 در میاد. برای دامنهای بلندتر باید از عرض پارچه 3 متر استفاده بشه. دامن تمام کلوش مستقیم روی پارچه برش میخوره. نترسید. حتما امتحان کنید. الگو در بیاد هیچ فایده ای نداره. تمام کلوش ها روی مستقیم روی پارچه برش میزنیم. برای برش بهتره که پارچه رو 24 ساعت آویزون کنیم تا ریزش کامل پارچه اتفاق بیفته. تا برش دامن تمیز و صاف در بیاد. وقتی 24 ساعت آویزون بشه ریزش پارچه تمامش انجام میشه و برش صاف و تمیزی داری. بنابراین اونو 24 ساعت آویزونش کن. همین. 1/6 دور کمر منهای 1 84 تقسیم بر 6 شده 14 منهای 1 13. قد دامن اگر 60 سانت باشه به اضافه 13 میکنیم میشه 73 سانت. چرا؟ اصولش اینه که پارچه رو 4 تا میکنیم و اول 13 سانت رو اندازه میزنیم از گوشه پارچه. از نقطه آ به ب 13 سانت رو پرگاری میکنیم. 13 سانت پرگاری میکنیم و علامت میزنیم. نمیایم قد دامن رو از نقطه ب 60 سانت رو اندازه بزنیم. اشتباه. 73 سانت رو که حساب کرده بودیم از نقطه ب آ به ب وصل میکنیم و 73 رو اندازه میزنیم. این روش اصولیه. تو برشتون بهتر در میاد. پایین دامن برش صاف و مناسب میخوره و یه کار خوب داری. پست بعدیمون دامن نیم کلوشه. برای آموزش‌های خفن بعدی منو دنبال کن. برای نکات دوختی کپشن رو بخون.